بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم. در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا ما در برنامه‌های بعدی به آن بپردازیم. همکنون اسئله یا سوالاتی به هر حال در دست بنده قرار داره که ما با توفیق الهی در این برنامه اونها را مطرح خواهیم کرد و شروع میکنیم از اولین سوالی که بیننده پرسیدن. معذرت میخوام، ایشون فرمودن که پدرشون فوت کرده و به حج نرفته، استطاعت داشته و یا قصد حج داشت، به حج نرفته یا حج نکرده. حالا ایشون دوست دارن که به جاش حج کنن، حج به جا بیارن. آیا این امر درست هست یا نه؟ میگه که برامون توضیح بدین اگه زحمت نباشه، خواهش میکنم. در برنامه عبادات که حالا کسی به جای کسی انجام بده، در حقیقت طبعا امری است که عموما جایز نیست مگر در مسائلی که شریعت بهش اجازه داده باشه. ببین، یک مسئله عبادی هست، عبادی حالا بدنی باشه، مالی باشه، یعنی عبادی مالی باشه. عبادت ها معمولا مکلف هست که مخاطب واقع میشه، میبایستی اون رو به هر حال انجام بده. امتحان هست دیگه، درو تکلیف هست دیگه. در ظاهر اینه که حالا اون شخص مکلف میبایستی انجام بده، اما شریعت در بعضی امور اجازه داده که دیگران به جوش انجام بدن و او ثواب بهش خواهد رسید. من جمله حج هست. حج این که کسی به جای کسی انجام بده، اگر ناتوان باشه و مایوس باشه، زنده باشه، و یا این که فوت کرده باشه و حج انجام نداده باشه، علما اتفاق دارن که به جاش میشه انجام داد، یعنی حج بدل درسته. اتفاق علما بر اینه، زیرا که ما اصل داریم یک خانمی، یک زنی به هر حال میاد از رسول الله میپرسی که من مادرم فوت کرده یا پدرم فوت کرده، نذر کرده حج کنه که حج انجام نداده، آیا من میتونم به جاش انجام بدم؟ رسول الله میفرماید بله انجام بده. پس این که حج بدل وجود داره و صحیح هست، اتفاق علماست و خلافی درش نیست. این که حالا چه زمانی واجب میشه و چه زمانی واجب نمیشه، برای فرزندان واجب هست یا از میراثش واجب هست، اینا امور خلافی است که انشالله صحبت خواهیم کرد. معذرت میخوام. پس برمیگردیم به این مطلب. پس زمانی که حج درست باشه، میگیم که حالا فرزندانی که متطوع هستن میخوان به جای پدرشون، مادرشون، حالا نزدیکانشون حج کنند، میتونن، به هر حال اجازه دارن و اگر زمان خودشون تطوع داشته باشن، به قطع نظر از این که بگیم حالا براشون واجب هست یا نه، مستحب است یا نه، علی کل حال میشه انجام داد. اما این که آیا واجب هست براشون یا نه، خلافی است بین علما. خدمت عرض کردم که به هر حال اقوال هایی دارن. من جمله این که میگه اگر کسی توانایی داشته باشه، استطاعت به حد استطاعت برسه و به تأخیر بندازه، بدون عذر به تأخیر بندازه، نره. این شخص براش واجبه که حالا زمان ناتوان شد، مریض شد، نتونست، واجبش هست که توصیه کنه، وصیت‌نامه‌ش رو بنویسه که حج براش انجام بدن و در این صورت میگن واجب بشه. این قول امام یا مذهب امام ابو حنیفه هست رحمه الله، که زمان اگر توصیه کنه خودش یا وصیتش رو بنویسه که به جاش حج انجام بدن، میشه واجب. زیرا که ایشون واجب بوده براشون، امور براش به هر حال مهیا بوده، اما به تأخیر انداخته. حالا دیگه پس واجب هست و میبایستی توصیه کنه. اما در مذهب شافعی نه، کسی که به هر حال به حد استطاعت رسیده و به تأخیر انداخته، حالا مرگ سراغش اومده و نتونسته بره حج، طبعا از ترکه اون چیه اخراج میشه، وصیت بکنه یا نکنه. یعنی اون مالی که به جا گذاشته، از همون مال میبایستی برای حج بدل حالا کنار بذارن.
درسته، تا اینکه فقط بره به جاش چی حج کنه، زیرا که این مال در اصل مال خودش بوده و حق عبادت حج رو میبایستی چیه کنار میگذاشت و الان که فوت کرده اون قسمت از واجب که برای خودش هست میگه منتقل نمیشه به ورثه، میبایستی چیکار بشه؟ به خرج عبادتش یا خرج حج بشه، همانند تکلیف حالا کفن و دفن و غسل و اینها که اتفاق است که اینها دیگه مال ورثه نیست بلکه به خودش برمیگرده و تعلق به خودش داره و میبایستی براش انجام بدن. اما مذهب دیگه امام مالک رحمه الله میفرماید که اگر مستطیع بوده حالا توصیه هم حالا کرده باشه یا نکرده باشه، در اصل اموال به ورثه برگشته و هیچ چیزی متعلق به او نیست که حالا کسی بخواد تصمیم بگیره براش که براش حج انجام بدن یا برای کسانی واجب کنن که براش انجام بده. ببینید امام مالک اصلا اجازه نمیده، میگه مگر این که حالا وصیت کرده باشه، وصیتش چیه؟ قابل انفاذ هست، یعنی ببینید این باعث اجرا بشه، اما این که حالا از این مال باشه نخیر، هر کسی تطوعا انجام بده براش درسته. پس اون مال دیگه جزء اموال متنقل هست به ورثه و جزء اموال ورثه به حساب میاد و کسی چیه نمیتونه که به جاش انجام بده از این مال رو بگیم واجبه. حالا عموما میگم که خدمت عرض کردم، پس اتفاق بر این که حج بدل به جای کسی درست هست وجود داره، اما این که آیا واجب است برای ورثه انجام بدن یا واجب نیست یا مستحب است یا اینکه از اموال خودش باشه یا کسی متطوع باشه، حالا قیل قال های بین علما هست که به هر حال ما بهش کاری نداریم، هر کسی در مذهب و آرای فتوای کسی که بگیره انجام بده مانعی نداره. پس شما میتونید به جای حالا میتتون پدرتون حج رو انجام بدین و امیدوارم که شما هم اجر این تحمل رو که متحمل شدید انجام بدید براتون خداوند بنویسه. آیا شرط خاصی داره؟ میگه که نه، شرطش اینه که حالا اگر خود شما میخواهید انجام بدید، یعنی خود شما دارید میخواید برید حج، طبعا این که جمهور اینه که شما حج رو انجام داده باشین، یعنی شما حج برای خودتون قبلا انجام دادید، شما حاج بودین، الان میخواید به جای ایشون حج کنید، مانعی نداره، این صحیح هست و درسته. اما اگر شما حج انجام ندادین دیگه، این حج اگه سفر حج بار حج بستین، حتما میبایستی برای خودتون حج کنید. بله میتونید کسی رو معین کنید، پول بدید ولو که حج نکرده باشید، حالا در سفر خودتون با خودتون باشه یا خودتون هنوز به هر حال آمادگی ندارین، میخواید بعدها برین، اما میخواید نفقه حج برای کسی بپردازید تا برای پدرتون حج کنید، این مانعی نداره، این صحیح هست ولو اینکه خودتون هنوز حج انجام نداده باشین. پس شما میتونید کسی رو به هر حال حق و زحمت کسی رو بپردازین که ایشون چیه حج رو انجام بدن و عمل حج رو به جا بیارن، تا اینکه به جای پدرتون یا هر کسی دیگه براتون چیکار کنه؟ حج انجام بدیم. حالا اگر خودتون دارید حج میکنید، میگه که نیتش چگونه هست؟ طبعا نیت در اصل همون تصمیمی است که شما دارید، یعنی همون عزم و قصدی است که شما دارید. وقتی شما تصمیم دارید، قصد دارید که به جای پدرتون یا مادرتون یا کسی دیگه حج کنید، همین که اونجا لبیک گفتین دیگه، اون به هر حال خداوند به اراده شما واقف هست، میدونه. اما سنت مستحب اینه که در حج برعکس نماز یا روزه شما اون رو تلفظ بفرمایید، یعنی اون رو به زبان بیارید. حالا حکمتش دفع شبهه هست، دفع شک هست، والله اعلم. المهم این سنته، این مستحبه. لبیک اللهم للحج عن فلان، از پدرم، یعنی لبیک میگم به حج که وارد حج بشم به جای مثلا پدرم، به جای مادرم یا کسی دیگه. رسول الله صلی الله علیه و سلم در هنگام احرام دیدن که یکی داره میگه لبیک اللهم عن شبرمه، پروردگارا لبیک میگم به حج به جای فلان شخص، به جای شبرمه. فرمودن شبرمه کیه؟ گفت که یکی از دوستانم میگه فوت کرده. فرمودن رسول الله ازش پرسیدن که خودتون حج کردین؟ گفتن نه. پس اول از خودت بگو، بعد سال بعد بیا برای شبرمه انجام بده. این باز دلیلی است بر این که حالا انسان باید خودش حج انجام داده باشه تا اینکه بتونه به جای کسی دیگه حج به جا بیاره. پس نیتش همون لبیک گفتن زمانی است که انسان میخواد احرامو ببنده، معذرت میخوام، زمانی است که میخواد احرام ببنده
و ایشون همونجا لبیک میگن و سنتی که در حال تلفظ کنه و صداشو در حال بلند کنه خودش بشنوه. این هاست در مسائل حج بدل که به هر حال حالا امیدوارم که جوابش رو گرفته باشن. در همین مورد یک سوالی است از خانمی که در مسائل حج هست. فرمودن من به هر حال لباس احرام که زده بودم یک از عینک آفتابی استفاده می کردم و حقیقتا قصدم این بود که صورتم یا جزء صورتم بپوشانه تا اینکه به هر حال صورتم مشخص نشه، یعنی که یک نوع حجاب به کار برده باشم. آیا این گناه بوده و درست بوده یا درست بوده و آیا چیزی برای من مترتب میشه، یعنی من میباسی بپردازم، کفاره‌ای داره یا نه؟ ببینید انسان میبایستی هنگامی که عبادت انجام میده شروط رو سعی کنه، شروط رو به جا بیاره. حالا شما خودتون مایل باشین یا مایل نباشین. ببینید بعضی موقع بر اساس یک عادتی که انسان داره اوامری که به هر حال براش میرسه براش سخت سنگینی میاره. در حج شروط حج اینه که برای مردان از لباس دوخته شده، لباسایی که آماده هست برای پوشیدن، میبایستی چیه؟ دوری کنند، اون رو کنار بذارند و به هر حال یک ازار و رداء بپوشند، درسته؟ و زنان هم و سرشون طبعا برهنه باشه مردان، اما زنان میبایستی از هر لباسی میتونن استفاده کنن مگر اینکه صورتشون و دستاشون، یعنی کف دستشون رو نبایستی بپوشانند، یعنی نبایستی از روبند استفاده کنند و برقه استفاده کنند و نه هم از دستکش ها و قفازهای که به هر حال وجود داره. پس این از شروط به هر حال جواز حج هست. به هر حال از شروط هست که انسان میبایستی به جا بره. اگر خلاف این باشه اوامری بر آن مترتب میشه، کفاراتی هستن که میبایستی بپردازی. حالا شما صورتتون میخواستید بپوشانید به این قصد که به هر حال عینک بزنید تا اینکه صورتتون مشخص نباشه، شما خلاف شرع انجام دادین و این کار صحیح نیست و این کار درستی نیست. میبایستی عینک رو استفاده نکنید مگر اینکه حالا شما ضرورت داشته باشین برای چشمتون. حالا آفتاب به هر حال زننده هست، احتمال داره که حالا چشمتون آب بریزه و مسائل دیگه، مشکلات دیگه نتونید ببینید درست در آفتاب، حالا نور میزنه تو چشماتون، میخود برای این استفاده میکنید. این امر دیگری هست، این ضرورت ایجاب میکنه که شما بزنید، در حال ضرری داره نزدنش براتون. اما اینکه به مجرد اینکه شاید نامحرم صورت منو ببینه، اینجا دیگه این به هر حال نمیگنجه، زیرا که شرط اینه که شما صورتتون چیه؟ باز باشه. بله اگر افرادهای نزدیک من دارن به شما نگاه میکنن، شما میتونید حالا چیزی که دارین به هر حال اون رو بکم جلوی چشمتون بگیرید، دستاتون جلوی چشمتون بگیرید، جلوی صورتتون بگیرید تا اینکه بگذرن. حالا مردم که اونجا معمولا در حرکتند و در ادای یک فعل، حالا کسی معمولا نیت بد نداره، حالا به هر حال احتمال چیزی هست که شما فکر میکنید، حالا مانعی ندارید که شما حالا پارچه اگه دارین یا چیزی دارین جلوی چشمتون بگیرید، یا همون عینکی که حالا روی سرتون گذاشتین رو صورتتون جا ندادین، شما میتونید اون لحظه کم پایین بکشین به هر حال تا این بگذره به هر حال. اما در اصل شما نمیبایستی این کار بکنید. کسی که این کار کنه طبعا میبایستی چیه؟ یک کفاره بده اگر عمدن خلاف این باشه. بله امیدوارم که جواب سوالتون رو چیه داده باشم خواهرم. بله یک سوالی باز در مسائل عمره هست، بد نیست که همینجا هم بازم جوابشو بدیم. میگه که عمره در چه ماهایی از سال بهتره که انسان انجام بده یا جایزه؟ حالا در ما یک میون برنامه داریم، بعد برمیگردیم به سوال و به پاسخ به آن. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود که در چه ماهایی عمره بهتره که انسان انجام بده. ببینید خداوند میفرماید در قرآن و اتم الحج والعمره لله. پس ما دو عبادت داریم که
از نظر مکانی یکی هستند، یعنی قصد بیت الله الحرام. حالا در حج شروطهای بیشتر ارکان دیگری داره، اما ارکان عمره معمولا در ارکان حج داخل میشه و تفاوتشون در این هست که حالا زمان حج مشخص هست اما عمره زمان مشخصی در اصل نداره. پس شما هر روزی از سال و هر ماهی از سال انتخاب کنید، میتونید که حالا عمره رو انجام بدید. پس حج و عمره هر دو یعنی قصد کعبه کردن، قصد بیت الله الحرام کردن برای انجام اعمال خاصی که در حج ایام خاصی داره اما در عمره ایام خاصی نداره. و طبعا افرادی که حالا واجب باشه براشون یا واجب نباشه، به هر حال افراد عاقل و بالغ و شروط خاصی که به هر حال عموما یک مسلمان داشته باشه تا اینکه عبادتش پذیرفته بشه، در حج هم همین طوره. یعنی عقل داشته باشه، متوجه باشه، دانا باشه، داشته باشه، به حد تکلیف رسیده باشه. علی کل حال به هر حال عمره اعمالش بر نیت آوردن هست، یعنی احرام هست و طواف هست و سعی بین صفا و مروه و تراشیدن سر یا حلق کردن. این اعمال حج اعمال عمره هست که معمولا خیلی سریع هم انجام میشه. حالا بر اثر ازدحامی که وجود داره معمولا زیاد وقت نمیبره. انسان زمانی که نیت بیاره و وارد این عبادت بشه تا اینکه بیاد به حالا از بر اثر مسافت بیاد شروع کنه طواف انجام میده. بعدم حالا واجبه که براش سعی بین صفا و مروه کنه 7 بار، یعنی رفت و برگشت 2 بار حساب میشه. کسی اشتباه نکنه که فکر کنه مانند طواف و دور بزنه، یعنی از صفا شروع کنه و به صفا برگرده. نه خیر، بلکه از صفا تا مروه و از مروه تا صفا این میشه 2 بار. این هست و بعد از اینم چیه؟ حلق انجام میده، کار عمرهش چیه؟ تمام هست و این اعمال عمره است. اما بهترین زمان، ایشون فرمودن چه زمان بهتره؟ طبیعی است که بعضی از موقع زمانهایی است که شریعت اون رو انتخاب کرده و افزایش اجر براش قرار داده. مثلا کسی حالا رسول الله میفرماید که کسی که عمره انجام بده در ماه رمضان مثل که یک حجی چی به جا آورده. پس زمان رو مشخص کرده و معین کرده. حالا در روزای جمعه روز مبارکی است، شب جمعه شب مبارکی است، مثلا حالا کسی انجام بده، بله خب میگیم ثواب بیشتره. در اشهر الحرام معمولا عبادت ها چی افزایش پیدا میکنه. اشهر الحرام که 4 ماه است در سال و این زمانهایی است که میگیم که حالا شاید اگر کسی استطاعت داشته باشه شرایط براش فراهم باشه بخواد انجام بده عمل عمره چیه اولاتره، و الا در هر زمان شما این عمل رو خداوند بهتون توفیق بده و بخواید انجام بدید مانعی نداره و قبول هست و صحیح هست و جایز هست و به هر حال انشالله که خداوند ازتون بپذیره. پس این که چه زمانی باشه، حالا گفتن حج اگر قرار باشه که شما وقت فضیلت رو انتخاب کنید اما در اثر ازدحام شاید مزاحمت ایجاد میکنید برای دیگران، مثلا شما سبب مزاحمت شدید و مزاحمت ایجاد کردید برای دیگران، بگیم که در این صورت اولاتره که انسان از این حق از این چی بگذره و خداوند میدونه انما الاعمال بالنیات. وقتی که شما نیت خوبی داشته باشین خداوند اجرش ان شاء الله براتون چیه خواهد نوشت. و مانند کسی که در وقت صحت و سلامتی کارهای عباداتی انجام میده که در مریضی یا مریضی مانع از اون شده براش، خب طبعا خداوند براش مینویسه، در حدیث است. و از اونجایی که شما هم به قصد این از یک فضیلت برگشتین که مزاحمت ایجاد نکنید یا مزاحمت برای سبب ازدحام برای دیگران نشید، امیدوارم که خداوند این رو ازتون بپذیره. سوالی است که برادری پرسیده یا خواهری، نمیدونم حقیقتش اسمشون رو نبردن، فرمودن که اگر شخصی بره خارج از کشور برای حالا کسب و کار و درآمد اینها و از همسر و فرزندان دور باشه و این امر 2 سال طی کنه، آیا این حکم این چگونه هست؟ این مرد گناه داره یا نداره؟ ببینید معمولا زن و شوهر هر دو بر هم حق دارن، ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف، اونها هم حق و حقوقی دارن از شوهرانشون همچنان که شوهرانشون
بر خانماشون چیه حق و حقوقی قرار داده شده براشون. درسته؟ پس ولهن برای اونها هم حقوقی است، همچنان که برای مردان حقوقی است بر زنانشون. حالا و از حقوقی که زن میتونه مطالبه کنه طبعا که شوهر باشه در کنارش باشه و اینکه دوری اون از حدی نگذره. گفتن که به هر حال شریعت هم اون به هر حال اثبات کرده، یعنی حضرت عمر اون رو تعیین کرده 6 ماه بیشتر از 6 ماه نباشه. به هر حال علما و فقها این رو پذیرفتند و عمل کردند، زیرا که سنتی از سنت خلفای راشدین قرار گرفته. پس گفتن که حدی که حالا مسموح هست شرعاً همون 6 ماه هست. اگر این بیشتر باشه دیگه طبعا زن میتونه مطالبه کنه حضور شوهرش رو در کنارش. این حق خصوصی یک زنه. حالا یک زن به هر حال راضی باشه، اتفاق داشته باشن، با توافق داشته باشن با شوهر، با همسر، که حالا از هم دور باشن یا دور نباشن، کجا کار کنن کجا کار نکنن، این امری است که بین برمیگرده به خود اونها. اگر اونها راضی باشن خب الحمدلله گناهی نوشته نمیشه برای مرد. اما اگر طبعا راضی نباشه نسبت به زن، طبعا مرد مسئول هست و میشه زن میتونه اون رو بخواد و مطالبه کنه و مجبورش کنه که برگرده. ببینید این مسائلی هست، درست هست، کسب و کار و درآمد و مخارج و مصارف زندگی به هر حال برای به دست آوردنش و برای رفع نیازهای خانواده و بچه ها و خانومینا طبعا این عمل عبادت به حساب میاد. و همچنان که در حدیثی از رسول الله که همون لقمه‌ای که انسان به دهن خانمشو میذاره در اصل اجر و ثواب برای صدقه هست و صدقه به حساب میاد. اما یه امری که انسان نباید ازش غافل بشه. ببین وجود یک مرد در کنار خانواده، در کنار فرزندان و بر عهده گرفتن تربیت اونها، درست کردن تربیت دادن فرزندان، این امری است که بسیار با اهمیت هست و از حالا مال و اینها طبعا ثروتی بسیار بالاتر از هر مال اندوزی است. یعنی فرزند خوب رو انسان بتونه درست تربیت کنه، این ارزش این که فرد حالا بی نیاز باشه یا اینکه ثروتمند باشه، پولدار باشه، خیلی چیه به اولادها رو افضل تره و این ما نبایستی فراموش کنیم. که ببینید اون چیزی که به درد انسان میخوره بعد از مرگش هم یکی از اون چیزی که واقعا میتونه براش فایده برسونه فرزند صالح هست که ولد صالح یدعو له. درسته؟ پس اگر ما این جنبه رو فراموش کنیم و بخوایم به هر حال به مال اندوزی مشغول بشیم و اونها رو فراموش کنیم، این ضرری است که انسان به خودش زده. پس این امر توافقی است و زن اگر بخواد میتونه اون رو بطلبه از راه شرع، اما اگر راضی باشه پس مانعی ایجاد نمیکنه و اون رو در گناه میگیم گناه براش ثبت نمیشه و اگر راضی باشه انشاءالله. برمیگردیم به سوال دیگری که برادر ظاهرا حالا میپرسه، میگه که اگر چیزی از به هر حال در دستشویی از دست ما بیفته و بر زمین بیفته اینها آیا اون نجس هست یا نه؟ ببینید زن این برده میشه، به هر حال زن این میشه میرود که چی در اون محل حالا محل نجاست باشه، اما این که ما یقینا بدونیم اونجا نجس هست نیست. ببینید حالا دستشویی جای دیگری هست و طبیعی است امروزها که دیگه وسایل الحمدلله وسایل پاک کننده و آب و همه چیز وجود داره. اینطور نیست که بگیم در تمام حالا هر قسمتی از دستشویی بگیم اینجا نجسه چون به اسم دستشویی هست. نه خیر، میدونید که نجاست ها مشخصن، در هر چیزی که اصابت کنن اون محل نجس هست. اما اگر جای دیگه نجاستی اصابت نکرده باشه و انسان رفت آمد داشته باشه نمیشه گفت که اینجا چیه نجسه. و اینطور نیست که بگیم حتما حالا هر چیزی در حمام در زمین بیفته، حالا حولتون به هر حال لباستون پیراهن زیر پیراهن چیزی افتاد شما برداشتید، حالا ولو حالا خیس هم شده باشه در اثر آبی که شاید ریخته باشه، نه حمام که دستشویی است البته، خب نمیشه گفت که حالا این نجسه. نجاست یک امر یقینی میبایسته باشه. ببین اصل اینه که پاک هست و اگر
نجاست اونجا بوده باشه که لباستون بهش برخورد کنه، طبعا میگیم اگر اثر گذاشته باشه روش میگیم این نجسی، میباید شسته بشه. و الا نمیشه گفت که حتما حالا این به هر حال کف اتاق یا کف همون دشویی و حمام اینا بگیم که اینجا هم نجسه، ولی هر چی افتاد اون نجس شده. نه، اینطور نیست، هر چی افتاد نجس نشه. الیقین لا یزول بالشک. و این اصل در اصل پاک بوده و پاک هست و مگر اینکه نجاست بهش اصابت کرده باشه، شسته نشده باشه، حالا بگیم اینجا هم بر اثر نجاستی که بهش اصابت کرده نجس هست، حالا هر چی بیفته نجس میشه. و الا نجس نیست و نبوده و نبایستیم شما این وسوسه رو به خودتون و به دلتون جا بدین که بگین فکر کنید هر چیزی به هر حال حالا در اینجا بیفته میباید شسته بشه و که نجس هست. نه خیر، چنون چیزی نیست. سوالی است که یکی از خواهران پرسیده، میگه که عبادت هایی که جایزه برای شخصی که حالا عادات ماهیانه داره یا جنابت داره، چه عبادت هایی جایزه که انجام بده؟ ببینید، اولا عبادت هر چیزی، عملی که خداوند ازش خوش بیاد شما رو به خداوند نزدیک کنه، اون میشه عبادت. پس ذهنتون به این نره که منظور از عبادت یعنی فقط نماز خوندن و روزه گرفتن و حالا قرآن خوندن این هاست. نه خیر، تبسمک فی وجه اخیک صدقه، درسته؟ همکار نیکی هست، درسته؟ صحبت خوب، صله رحم، ذکر، دعا، نیایش، تسبیحات، درسته؟ زیارت مریض، عیادت مریض، همه اینا چیه؟ درش اجر هست و ثواب هست و عبادت به حساب میاد. پیاده که شما میرید مسجد یا مسجد که در مسیری که طی میکنید، حالا به هر وسیله هم که باشه فرق نمیکنه، طبعا این چیه؟ باز عبادته. پس عبادت به این نیست که شما فکر کنید فقط نماز هست و روزه هست و اینا. زکات هم عبادت دیگه، درسته؟ رکنی از ارکان اسلام هست، اما شرطش طهارت و وضو و رفع جنابت اینها نیست. پس ما میتونیم به دو گونه تقسیم کنیم عبادتی که به طهارت نیاز داره و انسان در حال طهارت میبایسته اون رو به جا بیاره، همانند نماز، روزه، قرآن خوندن و حمل قرآن کردن. اینها چیه؟ طبعا برای شخص جنوب، برای شخصی که عادات ماهیانه داره، برای شخصی که نفاس هست، میگیم این امر درست نیست و صحیح نیست و انجامش گناه هم داره. اما عبادت هایی که نیاز به این چیزا نداره، مثلا زکات دادن، زکات پرداخت کردن، دعا کردن، تسبیح گفتن، درسته؟ این مسائل شما میتونید انجام بدید، ذکر خدا به جا بیارید، درسته؟ حالا در خدمت شوهر کردن، خدمت والدین کردن، همین اینها درش چی هست؟ درش اجر و ثواب هست که نیاز به حالا وضوء و غسل و این چیزا هم نداره و درش اجر هم میبرید. شما میتونید حالا میخواید وارد اتاق شدید بسم الله میگید، ذکر میکنید دیگه، بله. میخواید بخوابید، از کار خواب میگید، بلند میشید، از کار بلند شدن از خواب میگید. همین اینها چیه؟ عبادتی که نیاز به غسل و این چیزا هم نداره. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله امر رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، چه عبادت‌هایی به طهارت نیاز داره و چه عبادت‌هایی نداره. ما جوابش رو دادیم، اما دنبال این مسئله که برای شخصی که حالا عادات ماهیانه هست یا نفاس هست میتونه قرآن تلاوت کنه و میگه که در جایز هست یا نه، میگه که حالا چیکار کنیم. ببینید، عموما جمهور علما بر اینن که حمل قرآن و تلاوت قرآن، جمهور بر اینن که برای شخصی که نفاس هست یا عادات ماهیانه داره درست نیست و صحیح نیست و حرام هست. و البته بعضیا استثناء به کار گرفتن با وجودی که اقرار دارن که درست نیست، اما برمیگرده به حالاتی که بر انسان پیش میاد که حالا اجازه دادن. مثلا سر کلاس هست، خواهری سر کلاس هست، خب طبعا
خب نمیتونه بگی که من نمیتونم بخونم، از حفظ میخونه یا مراعات میکنه، لمس میکنه، حمل میکنه قرآن، از حفظ میخونه یا اینکه نگاهشو میکنه معنی نداره، اما قرآن رو بر نمیداره. گفتن اگر معمولا آیاتی باشه که به قصد ذکر، مثلا حالا شما شب آیت الکرسی میخواید بخونید، به قصد ذکر دیگه، نه به قصد قرآن، جایز هست و صحیح هست، مانعی نداره. شما دعا میخونید، دعا از قرآنه، از آخر سوره البقره هست، ربنا آتنا فی الدنیا حسنه هست و دیگر دعایی که در قرآن اومده، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا، اینا میخواید بخونید و دعا دارید میکنید، قصد تلاوت قرآن ندارید، بلکه دعاست که از قرآن گرفته، معنی نداره و شما میتونید این رو بخونید و گناهی هم ندارید، حتی ولو در حالت نفاس یا عادات ماهیانه هم که باشد. و همچنین اگر واقعا یک کسی که داره حفظ میکنه و حفظ کرده، برای حفظ داره، حالا اگر قرار شده نیمی از ماه یا یک دهه از ماه بگذاره و نخونه، طبعا فراموش میکنه، یا اگر نفاس باشه که 40 روز تا 60 روز مثلا اگر نخونه و فراموش میکنه، در این صورت باز اجازه دادن که چه کار کنه، بخونه، مطالعه کنه، اما حمل نکنه، قرآن با خودش چیه بلند نکنه، جابجا نکنه. اینها به هر حال ذکر شده و آوردن و بیان کردن فقها که اجازه دادن. به هر حال خداوند به همه توفیق بده ان شاء الله. بله. سوالی است که برادری فرمودن اگر کسی به بیماری سلسل بول مبتلا باشه، آیا میتونه نماز جمعه نره و اجازه داره که در منزل نماز در خونه بخونه و یا نه؟ لطفاً توضیح بدین. نماز جمعه میدونید که از واجبات عینی هست و برای هر فردی که حالا شروطش داشته باشه، یعنی مرد باشه، مسافر نباشه، مکلف باشه، این میشه واجب در حقش. خب اگر مریض باشه استثناست که نتونه، خب عذر هست و اجازه هست که طبعا نره، زیر که بیمار هست نمیتونه، معذور هست. افرادی که سلسل بول دارن یک نوع عذر هست، عذر براشون به حساب میاد، اما نه عذر ترک جماعت و ترک جمعه. اینها افرادهایی هستن که معذور هستن از اینکه اجازه دارن نمازشون بخونن بدون اینکه رفع حدث داشته براشون پیش بیاد. یعنی با وجودی که حدث داره دنبال میشه و ادامه پیدا میکنه، اما ایشون میبایستی عبادت رو چیکار کنن؟ بجا بیارن. پس به مجرد اینکه ایشون این بیماری رو دارند، عذر نیست که جمعه رو ترک کنه و نماز جماعت نره، بلکه لازم هست بره. اما یک راهکارهایی وجود داره، شریعت راهکارهایی رو براشون در نظر گرفته، نه اینکه اونها را اجبار کنه، بلکه حرص شریعت بر اینه که اونها از اون اجر و ثواب و انعامی که در این عبادت براشون وجود داره تا اینها محروم نشن. بله شریعت به هر حال بخیل نیست، اینا حتی در خونه هم که باشن میتونه بهشون بده، اما ببینید اینا میخوان حضور پیدا کنن و همون اجر با وجودی که اینها شرط رو به جا نیاوردن و نمیتونن به جا بیارن، اما این چشم پوشی میشه و مانند کسی که صحیح هست و سالم هست و عیبی هم نداره، بدون شروط عبادت انجام داده، به همون اندازه براشون چیه؟ اجر براشون بنویسه. پس انسان میبایستی یک گامی برداره تا اینکه چیه؟ اجر و ثواب گیرش بیاد. اما راهکارش اینه که ببینید در نمازها معمولا سعی میکنن اینها وضو رو بعد از دخول وقت بعد از اذان وضو بگیرن، آمادگی پیدا کنن برای چیه؟ حضور در صف نماز و برای نماز بستن و برای نماز جماعت خوندن. در روز بجز روز جمعه، البته روز جمعه، زیرا که خطبه اول همراه شاید در بعضی از حالا شهرها و کشورها شاید همراه با دخول وقت شروع بشه، یعنی طور نیست که حالا بعد از 10 دقیقه مثلا یا بعد از 20 دقیقه یا ربع ساعت نمازشون خطبه شروع بشه، نه، بلکه همون لحظه‌ای که دخول وقت بشه و اذان ظهر میدن، همون لحظه همون اذان میدن و امام چیه؟ شروع میکنه به خطبه. پس در این صورت ایشون میتونن قبل از اذان، قبل از دخول وقت خودشون رو چیکار کنن؟ آماده کنن، خودشون رو ببندن. به هر حال وسایلی که به کار، وسایل مانعی که حالا مانع از نفوذ به هر حال بول ادرار میکنه بر لباس اینها، اون به کار بگیرند
و وضو بگیرن، وضوشون کامل بشه و بعد بیان وارد مسجد بشینن و منتظر بشن تا امام بره برای منبر، بالای منبر رو خود بکنه. پس در این اثنا هرچی براش پیش بیاد مانعی ایجاد نمیکنه و لزوم پیدا نمیکنه که ایشون دیگه از مسجد خارج بشن و برن برای تجدید وضو، زیرا که شاید اصلا متوجه هم نشن چه لحظاتی میاد و چه لحظات قطع میشه، اصلا شاید توجه هم جلب نکنه به خودش این امر. درسته؟ پس اینجاست که ایشون میتونه خودشو ببنده و وارد مسجد بشه، منتظر بمونه، خطبه رو گوش کنه، نمازش بخونه و نماز سنت رو بخونه، بعدم بیاد چیه. پس عذر نیست این عمل که حالا بگیم ایشون حالا محرومشون کنیم از حضور در جماعات در جمعه و مساجد که ایشون به این بیماری مبتلا شدن. نه خیر، ایشون میتونن حضور پیدا کنن، اما سعی میکنن که این امر چیه مراعات کنن و تا اینکه از این خیر محروم نشن. در روزهای غیر از جمعه ایشون میتونه چیکار کنه؟ ایشون میتونه بعد از اذان این عمل رو انجام بده، یعنی خودش رو آماده کنه برای نماز. یه مسئله که هست، البته بعضی سوالات زیاد میکنن که ما بعد از خودمون شستیم، بعد از که بیرون اومدیم احساس میکنیم که چیزی داره ازمون چیه خارج بشه. این بعضی موقع توهمه. خب بعضی موقع یه نوع توهمه که این توهم اگر ادامه پیدا کنه به بیماری وسوسه مبدل میشه و باعث میشه که فرد فکر کنه که یک وسوسه هست که حالا شده یا نشده و هست یا نیست و احساس کنه و هی بخواد برگرده خودشو بیچوره لباس عوض کنه. نه، برای جلوگیری از اینم حتی سنتی که انسان بعد از حالا شستن خودشو، پاک کردن خودشو، به اصطلاح خودمون طهارت گرفتن، چیکار میکنه؟ لباس های زیرش رو یک رش میکنه آب تا این که احساس نکنه، که اگر احساس تری کنه فکر کنه که نگه که حالا این در اثر بولی که ازش خارج شده، نه، همون اون رو به هر حال اضافه کنه به آبی که به هر حال ریخته یا رشی که کرده و تا اینکه فکرش مشغول اون چیزها نباشه. انسان نبایستی این به هر حال فکرشو مشغول کنه یا توهم رو به هر حال جواب مثبت بده که فکر کنه حالا چیزی ازش خارج شده و حالا نمازش درست نیست یا عبادتش درست نیست. این یک وسوسه هایی است که نبایستی بهش اهمیت داد. اصلا انسان زمانی که وقتی که میخواد به هر حال خودش رو بجوری فارغ بشه، حالا تنحنحی میکنه یا اینکه حرکت میکنه یا به هر حال هر نحوی که فکر کنه اون چه در مجرا قرار داده چیکار میکنه؟ خارج میکنه و بعد خودشو میچوره، خودشو تمیز میکنه، حالا اول با سنگ یا دستمال کاغذی یا هر چیزی دیگه، بعد انسان خودش رو با آب میچوره که دیگه توهم برطرف میشه. و اینها باید ما مواظب بشیم تا این مشکل برامون پیش نیاد و این خدای نخواسته مبدل به بیماری وسوسه نشه و این چیزی نیست و نباید هم فکرمون مشغول کنه به خودش. سوالی است که برادری فرمودن حکم رد و بدل کردن هدایا با غیر از مسلمان ها چیست؟ آیا این جایزه ما بهشون بدیم یا نه، یا هدایشون قبول کنیم یا نه، و حکم چیست در این باره؟ بله، خداوند در قرآن میفرماید که بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. میفرماید که خداوند شما را نهی نمیکنه از کسانی که با شما نجنگیدند به خاطر دینتون و شما را از شهرتون اخراج نکردند، اینکه به آنها نیکی کنید، اینکه به آنها خوبی کنید و اینکه عدالت پیشه کنید با آنها. خداوند شما این عدالت کنندگان رو چیکار میکنه؟ دوست میداره. پس خداوند میگه که اون کسانی که کافر هستن، مسلمان نیستن، با شما همدین نیستن، اما نقشی نداشتن در جنگیدن با شما و یا اینکه اونها شما رو بخوان از شهرشون خارج کنن، در این باره هیچ نقشی نداشتن در این باره. پس شما میتونید که به اونها نیکی کنید، به اونها خوبی کنید. درسته؟ و به هر حال دست
نه دوستی که خله باشه و انسان بهش اعتماد کنه اما بهش بدی نکنه، کار مثبتش رو با مثبت جواب بده، کار خوبش رو با خوبی به هر حال جواب بده. درسته؟ و همچنین در آیات دیگر ان الله یأمر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربى، و همچنین میفرماید که ببینید عدل و احسان خداوند داره چه کار میکنه؟ میگه شما پیشی کنید و امر میکنه ما رو به این امر و در صورتی که هیچ فرقی نگذاشته بین مسلمان یا غیر مسلمان. میگه که شما میبایستی مقصد باشید، شما باید نیکوکار باشید. حالا نیکی به که؟ به مسلمان یا غیر مسلمان فرق نمیکنه، شما آدم خوب میبایستی باشید، شما خودتون خوب باشید. درسته؟ اینجاست که پس افرادی که حالا شما معامله میکنن در این مسئله در آیه امر میکنه به احسان. احسان یعنی نیکی کردن. نیکی کردن هر چیزی که انسان ازش خوشش میاد به هر حال کار خوب باشه و عقلا اون رو تایید کنند. ببین هدیه دادن، درسته؟ بر زیارت کردن، در زمان مریضش عیادتش کردن، همه اینها چیه؟ جز اعمال احسان هست، چیزی بهش دادند. درسته؟ و تمام مسائل چیه؟ جز نیکیست که انسان میبایستی انجام بده. اصل قوانینی که گذاشته، قوانینی که شریعت در نظر گرفته نسبت به افراد خودشون، نسبت به غیر از هم دینانشون، در اصل بر اینه که انسان معامله خوب داشته باشه و زندگی راحت و سعادتمندی داشته باشن همه در جامعه. و اون قوانینی که به هر حال تقنین کرده و قرار داده که مسلمانان مکلفن و افراد مکلفن از اون رو تطبیق کنن در جامعه، در اصل برای تعایش سلیم هست، برای اینکه زندگی خوش و خوبی داشته باشن، در امان باشن. درسته؟ پس هر امری که این رو کمک میکنه، سعادتمندی انسان رو کمک میکنه، یاری میکنه و تعایش همدیگه را به هر حال بهتر میکنه، این مطلوبه. پس اینطور نیست که چون شما مسلمان هستین اونها کافر هستین، اینها رو دیگه ما اونها رو بخوایم زیر پا بذاریم، اونها رو با ترشرویی باش برخورد کنیم. نه خیر، کار رسول الله صلی الله علیه و آله بر رسول الله صلی الله علیه و آله هدایای براش میفرستادن. ببینید خیلی از اونهایی که کافر بودن، مسلمان نبودن، براش هدیه میفرستادن. در حدیثی است که مشهور از حضرت انس که اینکه اوکید یکی از انصار عرب بوده، میگه که اهدا الی رسول الله صلی الله علیه و آله جبه سندس، حدیث متفق علیه است. میگه که یک جبه ای از این جنس بهش داده، از جنس سندس بهش داده و براش فرستاده و رسول الله قبول فرموده. و خیلی میدونید که خیلی از پادشاهان زمانی که رسول الله براشون نامه نوشت، خیلی از اونها هدایا فرستادن همراه به جواب رسول الله صلی الله علیه و آله که میدادن، جواب نامش رو که نوشتن باش هدایایی میفرستن و رسول الله صلی الله علیه و آله اون رو چی میپذیرفتن. بله. پس این که ما هدایایی رو بپذیریم، هدایایی رو بدیم و برعکس مؤلفه قلوب همون افرادی هستن که مسلمان نیستن، ما از زکات قسمتی براشون میذاریم که براشون چی تشویق بشن و اسلام رو بپذیرن. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و دیگه وقتی برامون نمونده و تا آخر شما رو به هر حال تا برنامه بعدی همه شما رو باز به خدای بزرگ بسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.